با درود به بینندگان برنامه مانگا و اهورا. در برنامه پیش که درباره چنگیز خان و سپاه او سخن گفتیم، نشان دادیم که جزئیات فراهم کردن سپاه چنگیز خان 900 سال پیش غیر ممکن بوده است و برای فردی به نام چنگیز خان غیر ممکن بوده است که بتواند از این نقطه برخیزد و سپاهی را فراهم آورد و یک سرزمین به این گستردگی را اشغال کند. در این برنامه به خود واژه چنگیز خان میپردازیم که ببینیم چنگیز خان چه معنی میدهد و از کجا سرچشمه گرفته است. برخی ها واژه چنگیز را شاه شاهان معنی کردن و در فرهنگ های فارسی نوشتن که خان یک واژه ترکی است و یعنی رئیس و یا امیر، در حالی که در زبان ترکی به ویژه ترکیه به رئیس خان نمیگویند، به رهبر و یا فرمانده اوندر میگویند، پاترون میگویند، باش میگویند، رئیس و امیر را هم به کار میبرند. در ترکیه واژه خان را اصلا به کار نمیبرند، این واژه خان را در ترکیه ایران به کار میبرند و در ترکی واژه خان به همان گونه به کار برده می شود که در فارسی به کار برده می شود. در فارسی مثلا می گویند احمد خان، در زبان ترکی هم می گویند احمد خان، ولی خان معنی رئیس را نمی دهد. اکنون ببینیم که واژه خان از کجا سرچشمه گرفته است و چه معنی می دهد. واژه خان در واقع کوتاه شده خانادار است. خانا یعنی خانه، دارا یعنی دارنده خانه و یا نگهدارنده خانه. اما این خانه منظور از هر خانه ای نبوده است. این خانه همچنان که در برنامه های پیشین درباره آن سخن گفته ایم، این خانه بوده است، باور بوده است. باستانیان کوچنده زندگی می کردن و به هر چشمه ای که می رسیدن یک خانه درست می کردن و به این خانه می گفتند مسایا جایدا، که سپس کوتاه شده مسجد. در واقع کسی که از این خانه نگهداری می کرده است بهش می گفتند خانه دارا، منظور این خانه بوده است. این خانه هم به شکل‌های گوناگون و صدها گونه از این خانه درست شده است. این خانه در نزدیکی قصر شیرین است و یا اینکه این خانه که بهش میگویند آرامگاه کوروش، این آرامگاه کوروش تا 70-80 سال پیش خود مردم منطقه بهش میگفتند مادر سلیمان، اما ناگهان شد آرامگاه کوروش. این نه مادر سلیمان است و نه آرامگاه کورش است، این مسجد است، همین خانه است. در واقع در گذار زمان میشه پرستشگاه. نمونه این خانه هم در ترکیه ده ها نمونه هستش که یکی از اینها این است. پس کسانی که از این خانه و یا بهتر بگویم مسجد نگهداری میکردن میگفتن خانه دارا. حالا یه نفر مثلا اسمش جمشید بوده، از این خانه نگهداری میکرده، بهش میگفتن جمشید خانه دارا، یعنی جمشید نگهدارنده خانه، که سپس در گذار زمان کوتاه میشه جمشید خان. در فارسی واژه خان را تنها برای مردان به کار میبرن، ولی در زبان کردی هم به زن میگویند و هم به مرد، و بیشتر به زن میگویند. اما اینکه چرا به زن میگویند خان، مثلا میگویند زلیخا خان، لیلا خان، مینا خان، اما اینکه چرا به زن میگویند خان، خب این یک مسئله تاریخی است که ما در برنامه های آینده به این مسئله اشاره خواهیم کرد. پس خان در واقع کوتاه شده خانه است و یعنی خانه، که منظور این خانه بوده است.
واژه خانه هم با گویش های گوناگونی بیان می شده است، ولی در اینجا ما این گویش را آورده ایم که در پیوند با گفتار ماست. و اما چنگیز چه معنی می دهد؟ چنگیز در واقع کوتاه شده چنگ انگیزان است. انگیزان یعنی جنبش، اما این واژه انگیزان کوتاه شده و شده انگیز و پسوندی شده است برای برخی از نامها. مثلا میگویند فرنگیز، فرنگیز را اینطوری می‌نویسند، فرنگیز می‌خوانند، ولی خب اینطوری هم میتوان نوشت و باز هم فرنگیز خواند. واژه فرنگیز را برخی ها فرنگیز میگویند. این گویش ها هستند که چنین پیش آوردند. برخی از گویش ها واژه ز را نتوانستن بیان کنن و به جای واژه که ز واژه که سین را به کار بردن و فرنگیز را فرنگیز گفتن. هر دو درسته. و یا اینکه انگیز مثلا با غم هم میاد، غم انگیز، غم انگیز را میتوان اینطوری نوشت غم انگیز خواند و میتوان بدین گونه هم نوشت و باز هم غم انگیز خواند. و یعنی به جنبش درآوردن غم، یا مثلا شادی انگیز، مهر انگیز. پس انگیزان در واقع یعنی جنبش. اما خود چنگ چه معنی میدهد؟ چنگ همچنان که میدانید نام یک ساز است. به این ساز میگویند چنگ. این ساز را امروزه به شکل‌های گوناگون درست می‌کنند، کوچک و بزرگ. و این ساز یک ساز بسیار کهن است. ساز تار یکی از سازهای بسیار کهن و نخستین سازی بوده است که باستانیان آن را اختراع کردند. ما در برنامه‌های آینده خواهیم گفت که ساز تار چگونه پدید آمده است و سپس همین ساز تار گسترش یافته و چنگ شده است. در آغاز چنگ را بدین گونه درست می‌کردند که یک کمان بوده و تارهایی به این کمان وصل می‌کردند و این را می‌نواختند و به این می‌گفتند چنگ. همچنان که در این عکس می‌بینید بدین گونه مثلا چنگ را درست می‌کردند. این یکی از آثار باستانی است که به جای مانده است که داره چنگ می نوازد. اما خود چنگ از کجا سرچشمه گرفته است؟ چنگ در آغاز و در اصل نام انگشتان دست است همراه با دراز شدن ناخن. مثلا به این انگشتان دست می گویند چنگ که ناخن دارد. و یا اینکه بدین گونه چنگ یعنی انگشتان دست همراه با دراز شدن ناخن. همچنان که در فارسی هم به کار میبریم چنگ انداختن یعنی با انگشتان دست که ناخن دارن یه چیزی را بخراشن، به این میگن چنگ انداختن. پس چنگ در آغاز و معنی اصلی چنگ یعنی انگشتان دست همراه با ناخن. باستانیان همیشه ناخنهاشون دراز بوده، زیرا در آن زمان ناخنگیر که نبوده است ناخنهای خودشونو بگیرن و ناخنهای خودشونو با ساییدن برخی از سنگها کوتاه نگاه می داشتن. یکی از سنگها این است. این سنگ به رنگهای گوناگون هستش، در طبیعت هستش و به شکل‌های گوناگون این سنگ را درست می‌کنند. در زبان انگلیسی به این سنگ می‌گویند پامس، اما در زبان فارسی این سنگ را بیشتر در گرماوه‌ها به کار می‌برند برای ساییدن زیر پاها و به این سنگ می‌گویند سنگ پا. در زبان کردی به این سنگ که برای کارهای دیگر به کار برده می شده است، همچنین برای کوتاه نگه داشتن ناخونها، به این سنگ می گویند کرنا.
ولی هنگامی که همین سنگ را در گرمابه و برای ساییدن زیر پا به کار برده می شود بهش می گویند پاشور. و باستانیان هم با این سنگ ناخونهای خودشون رو کوتاه نگه می داشتن، ولی همیشه ناخون داشتن و چون انگشتان دستشون همیشه ناخون داشته و این ساز را با انگشتان دست که ناخون داشته است اینو به صدا در می آوردن، از همین روی به همین سازم گفتن چنگ. البته ساز چنگ نامهای گوناگونی هم دارد، مثلا باربد بهش می گفتن یا باربت که امروزه کوتاه می نویسن و بربت می نویسن با تای دستدار، و همچنین رباب هم بهش می گفتن. پس چنگ در آغاز نام انگشتان دست با ناخن همراه بوده، و چون با این انگشتان دست که با ناخن همراه بوده این ساز را می نواختند، در نتیجه نام این ساز هم چنگ شده است. و به کسی که این ساز را می نواخته است می گفتند چنگ انگیزان، که سپس کوتاه شده چنگ انگیز، و باز هم کوتاه شده چنگیز. پس چنگیز یعنی کسی که این ساز چنگ را به جنبش در می آورد. و اگر بخواهیم به زبان امروزی آن را معنی کنیم، چنگیز یعنی نوازنده چنگ. از همچنان که دیدید خود واژه چنگیز هم یک واژه مغولی نیست، اصلا واژه چنگیز در زبان مغولی پیدا نمیشه، نه واژه چنگیز و نه واژه خان. حالا میگوین وقتی که میگوین که خان یک واژه ترکی است، یعنی اینکه مغول ها هم ترک بودن، ترکن، در حالی که زبان مغولی با زبان ترکی زمین تا آسمان فرق دارد. اگر شما زبان مغولی را بشنوید و در همان هنگام زبان ژاپنی را هم بشنوید، تشخیص نمیدید که این دو تا زبان در واقع دو تا زبان هستند، زیرا صدا و آهنگ سخن گفتن خیلی به هم شبیهند. ولی هنگامی که زبان مغولی را میشنوید و زبان ترکی را میشنوید، فوری میفهمید که این دو تا زبان دو تا زبان جداگانه هستند، آنقدر از همدیگر فاصله دارند. زبان مغولی بیشتر به زبان ژاپنی و کره‌ای شبیه است، نه به زبان ترکی، اصلا زبان ترکی نیست. ولی وقتی که میگن خان یک واژه ترکی است، یعنی اینکه چنگیز خان هم ترک بوده، و چنگیز خان ترک بوده یعنی مغولا هم ترکن، در حالی که زبان مغولی زبان ترکی نیست. پس دیدیم که خان هم یک واژه فارسی است و مغولی نیست، چنگیز هم همینطور. اما چرا این داستان پدید آمده است؟ ما درباره این داستان که چرا این داستان پدید آمده است و اصلا ترک یعنی چی و چه معنی میدهد و به چه کسانی میگفتند ترک، ما در برنامه های آینده درباره آن سخن خواهیم گفت. تا برنامه آینده شاد زی، شاد کام باشی.